به نام خالق هستی، ثروتمندترین مرد بابل، 5 قانون طلا، یک کیف پر از طلا یا لوحی نوشته شده از علم. اگر شما بین این دو حق انتخاب داشتید، کدام را انتخاب می کردید؟ شنوندگان با چهره‌های آفتاب سوخته مشتاقانه در کنار آتش حاصل از درخچه‌های صحرا نشسته بودند. طلا، طلا! 27 نفر یک صدا گفتند. کلاباب پیر آگاهانه لبخندی زد. گوش کنید. او برگشت و دستش را بالا گرفت. صدای سگ‌های وحشی را آن بیرون در تاریکی گوش کنید. آنها زوزه می‌کشند و ناله می‌کنند، چون از گرسنگی لاغر و نزار شده اند. اگر به آنها غذا بدهی چه کار می کنند؟ می جنگند و می خرامند و دوباره کمی می جنگند و می خرامند بدون هیچ فکری برای فردایی که حتما می آید. دقیقاً این داستان در مورد بشر نیز صادق است. حق انتخابی بین طلا و دانش به آنها بده. چه کار می کنند؟ از دانش غفلت می کنند و طلا را هدر می دهند و فردا ناله می کنند چون دیگر طلا ندارند. طلا برای کسانی ذخیره می شود و پایدار می ماند که قوانینش را فرا گرفته باشند. کلاباب جامه سفید و بلندش را دور پاهای لختش پیچید، چون باد شبانه خنکی می‌وزید. چون شما صادقانه در طول سفرمان به من خدمت کردید، از شترهایم خوب مراقبت کردید، در صحرای داغ بدون هیچ شکایتی زحمت کشیدید و عرق ریختید، شجاعانه در برابر سارقانی که قصد داشتند اموالم را بدزدند ایستادید و جنگیدید، امشب داستان 5 قانون طلا را که مطمئنم تا به حال هیچگاه نظیرش را نشنیده اید برایتان تعریف می کنم. خوب و با دقت به حرفهایی که میزنم گوش کنید، زیرا اگر خوب معنی آن را درک کنید و به کار ببندید، در روزهایی که در آینده می آیند طلای خیلی زیادی به دست خواهید آورد. او مکث تأثیرگذاری کرد. آن بالا در آن سایبان آبی، ستاره ها در آسمان صاف و زلال بابل می درخشیدند. پشت آنها چادرهایشان که در برابر طوفان‌های احتمالی صحرا محکم به زمین بسته شده بودند خودنمایی می کرد. در کنار چادرها بسته‌های مرتب کالاهای تجاری که با روکش پوشانده شده بودند وجود داشت. کمی آن طرفتر هم گله شترها در شنها پراکنده شده بودند. بعضی نوشخوار می کردند و بعضی دیگر هم در نزاع با هم خورناس می کشیدند. تو داستانهای بسیار خوبی برای ما تعریف کردی. کلاباب غافل سالار گفت ما منتظریم تا تو مرد فرزانه تا فردا که سفرمان با تو تمام می شود ما را راهنمایی کنی. من از ماجراجویی های خود در سرزمین های دور و غریب برای شما بسیار تعریف کردم، ولی امشب باید از دانش آرکاد برای شما بگویم. مرد ثروتمند فرزانه، ما درباره او خیلی شنیدیم. غافل سالار توضیح داد زیرا او ثروتمندترین فردی است که بابل تاکنون به خود دیده است. او به خاطر این ثروت ترین بوده که قوانین طلا را به خوبی می‌دانسته، طوری که کسی قبل از او تا این حد نمی‌دانست. امشب باید در مورد دانش فراوان او به شما بگویم. همانطور که پسرش نماسیر سالها قبل در نینوا، زمانی که من جوانکی بیش نبودم، برایم تعریف کرد. من و اربابم بیش از حد در قصر نماسیر آن شب معطل شده بودیم. من به اربابم کمک کرده بودم و مجموعه‌ای بزرگ از قالیچه آورده بودیم. نماسیر تک تک آنها را امتحان کرد تا نهایتاً از لحاظ رنگ بندی به نتیجه دلخواه خود رسید و بالاخره خوشحال شد و به ما دستور داد تا با او بنشینیم و شرابی بنوشیم.
شرابی کمیاب و بسیار بدبو که اصلاً معده من با آن سازگاری نداشت. سپس او این داستان را از دانش بسیار بالای آرکاد پدرش برایمان تعریف کرد، داستانی که الان میخواهم برای شما تعریف کنم. همونطور که میدانید در بابل رسم است که پسران افراد پولدار با امید به ارث پدر نزد والدین خود زندگی می کنند. آرکاد این سنت را قبول نداشت. بنابراین وقتی نوماسیر به سن جوانی رسید، پدرش دنبالش فرستاد و به او گفت: پسرم، این آرزوی من است که تو صاحب اموال من باشی، ولی اول باید ثابت کنی که توانایی مدیریت خردمندانه آن را داری. بنابراین مایلم به بیرون بروی و هم توانایی خودت را به دست آوردن طلا نشان بدهی و هم در بین مردم محبوب شوی. برای اینکه خوب شروع کنی 2 چیز به تو میدهم که وقتی خودم به عنوان جوانی فقیر شروع به ساختن آینده‌ام کردم، از داشتن آنها محروم بودم. اول این کیف پر از طلا را به تو میدهم که اگر از آن عاقلانه استفاده کنی، پایه موفقیت تو در آینده می شود. دوم، به تو این لوح را می دهم که 5 قانون طلا روی آن حکاکی شده. اگر آنها را در رفتارهای خود به کار ببندی، آنها در تو روحیه‌ای تلاش و آسایش خاطر ایجاد می کنند. 10 سال بعد از امروز به خانه پدرت بازگرد و گزارشی از خودت بده. اگر شایستگی خود را به اثبات رساندی، آنگاه تو را جانشین و صاحب اموالم می کنم. در غیر این صورت آنها را به روحانی ها می دهم تا در ازای آن برای روحم آرامشی از خدایان طلب کنند. پس نوماسر رفت تا راهش را خودش بیابد، با کیف طلایش و لوحش که آن را به دقت در یک پارچه پیچیده بود. 10 سال گذشت و نوماسر همانطور که قول داده بود به خانه پدر بازگشت. پدری که برای برگشتن او ضیافتی بزرگ ترتیب داده بود و کلی از دوستان و نزدیکان را دعوت کرده بود. بعد از پایان مهمانی، پدر و مادر صندلی‌های سریر مانند خود را در گوشه‌ای از سالن قرار دادند و نشستند و نوماسر هم همانطور که قول داده بود در برابرشان ایستاد تا گزارشی از حال و احوال خود دهد. بعد از ظهر بود. اتاق از دود فتیله چراغ روغنسوز که به سختی آن را روشن می کرد مه‌آلود شده بود. برده ها با ژاکت های ریز بافت سفید رنگ و کت های کوتاه هوای مرطوب سالن را به طور یک نواخت با شاخه های بلند درخت خرما تهویه می کردند. شکوهی با وقار صحنه را آراسته بود. همسر نوماسر و 2 پسر جوانش با دوستان و دیگر اعضای خانواده پشت سر او روی قالیچه ها نشسته بودند و خوب گوش می دادند. پدرم، او خیلی با احترام شروع کرد. من در برابر دانش تو تعظیم می کنم. 10 سال پیش وقتی تازه به دوران مردانگی رسیده بودم، به من پیشنهاد کردی که بروم و سری در میان سرها در بیاورم، به جای اینکه بمانم و پیرو تقدیر باشم. تو از ثروتت سخاوتمندانه به من دادی و از دانشت سخاوتمندانه به من بخشیدی. افسوس که باید اعتراف کنم که در مورد طلا مدیریت فاجعه انگیزی داشتم. واقعا مثل خرگوشی وحشی که وقتی جوانی برای اولین بار آن را میگیرد از دست او میگریزد. طلا هم از دستان بی تجربه من گریخت. پدر لبخندی از روی اغماض زد و گفت: پسرم، ادامه بده. داستانت در همه جنبه‌هایش برای من جالب توجه است. من تصمیم گرفتم که به نینوا بروم، چون آنجا شهری در حال رشد بود
معتقد بودم که آنجا فرصتهای زیادی را به دست می آورم. به یک کاروان پیوستم و در بین افراد آن دوستان زیادی پیدا کردم. 2 مرد خوش صحبت که اسب‌های بسیار زیبای سفید و بادپایی داشتند در میان این دوستان بودند. همانطور که سفر می کردیم آنها با اطمینان به من گفتند که در نینوا مردی ثروتمند زندگی می کند که اسبی بسیار سری دارد که تا به حال مغلوب نشده. صاحبش معتقد است که هیچ اسبی به سرعت اسب او موجود نیست و او روی هر مبلغی هر چقدر بزرگ شرط می بندد که هیچ اسبی از بابل نمی تواند اسب او را در مسابقه شکست دهد. در مقایسه با اسبهای خودشان، آنطوری که دوستانم می گفتند، آن اسب می بایست اسبی سلانه می بود که به راحتی شکست می خورد. به عنوان مرحمتی بزرگ به من پیشنهاد دادند که در یک شرط بندی به آنها ملحق شوم. من کاملا تسلیم این برنامه شدم. اسب ما بدجوری شکست خورد و قسمت اعظمی از طلایم را از دست دادم. پدر خندید. بعدها فهمیدم که این یک برنامه حق آمیز و از پیش تعیین شده است و آنها دائما با کاروانها سفر می کنند و قربانی پیدا می کنند. آن مرد در نینوا شریک آنها بود و پولی را که می برد با آنها قسمت می کرد. این حقه متقلبانه اولین درس را در یافتن خودم به من داد. به زودی یکی دیگر آموختم. او هم مثل من فرزند خانواده‌ای ثروتمند بود و مثل من در حال سفر به نینوا تا مکانی مناسب بیابد. اندکی بعد از رسیدنمان او به من گفت که یک بازرگان مرده و مغازه و کالاهایش را می شود با قیمت ناچیزی خرید. او گفت که شریک‌های مساوی خواهیم بود، ولی او ابتدا می بایست به بابل برمیگشت و پولش را جور می کرد. او مرا متقاعد کرد تا مغازه را با پول من بخریم و بعداً سرمایه او را در فعالیت اقتصادیمان مصرف کنیم. او در سفر به بابل خیلی تأخیر کرد و در ضمن ثابت کرد که خریداری نابخرد و هزینه‌گری احمق است. سرانجام او را کنار گذاشتم، ولی اوضاع آن تجارت بدتر شد، چون ما فقط یک سری کالاهای سخت فروش رفتنی در اختیار داشتیم و هیچ پولی هم برای خرید کالاهای دیگر نداشتیم. من بقیه آن چیزی را که باقی مانده بود با قیمتی رقت انگیز به یک اسرائیلی دادم. پدر، به زودی روزهای تلختری آمدند. به دنبال استخدام شدن گشتم، ولی موردی نیافتم چون هیچ هنر و صنعتی بلد نبودم تا درآمدی برایم بسازد. اسب‌هایم را فروختم، برده‌هایم را فروختم، حتی لباس‌های اضافیم را فروختم تا بتوانم غذا و جایی برای خواب تهیه کنم، ولی هر روز ترس و سختی به من نزدیکتر می‌شد. ولی در آن روزهای سخت آن اعتمادی را که در من بود به یاد آوردم. پدر، تو مرا فرستاده بودی تا مرد شوم و من قصد داشتم تا این را به انجام برسانم. مادر چهرهش را پوشاند و به آرامی گریست. در آن زمان یاد لوحی افتادم که به من داده بودی و رویش 5 قانون طلا را حکاکی کرده بودی. آن کلمات حکیمانه را به دقت مطالعه کردم و متوجه شدم که اگر اول آنها را می‌خواندم پولم از دست نمی‌رفت. با تمام وجود تک تک قوانین را فرا گرفتم. تصمیم گرفتم که اگر این بار الهه خوششانسی به سراغم آمد با دانش و پختگی پذیرای آن باشم، نه با بی تجربگی جوانی. برای بهره‌مندی شما که امشب اینجا هستید، دانشی را که پدرم 10 سال پیش روی لوح رسی نوشت و به من داد می‌خوانم. 5 قانون طلا. قانون اول: طلا
شادمانه و افزاینده به سمت کسی می آید که حداقل 1/10 از درآمدش را برای ساخت دارایی برای آینده خود و خانواده‌اش کنار می گذارد. قانون دوم، طلا برای صاحب عاقل خود که آن را در راه‌های سودمند به کار می‌گیرد کوشنده و خوشنود کار می‌کند و مثل گله‌ای در مزرعه چند برابر می‌شود. قانون سوم، طلا نسبت به محافظت صاحب هوشیار خود که آن را تحت مشاوره افراد دانا در مدیریت کردنش سرمایه گذاری می کنند وفادار می ماند. قانون چهارم، طلا از دست کسی که آن را در تجارت‌ها یا اهدافی که با آنها آشنا نیست یا توسط افراد کار آشنا توصیه نمی شود سرمایه گذاری می کند فرار می کند. قانون پنجم، طلا از دست کسی که آن را به درآمدهای غیر ممکن وادار می دارد یا از توصیه‌های طمع برانگیز افراد حقه‌باز و شیاد پیروی کند یا به آرزوهای احساسی و خام خود اعتماد کند فرار می کند. اینها 5 قانون طلا بودند که پدرم آنها را نوشته بود. من آنها را با ارزشتر از خود طلا می دانم. همانطور که در ادامه داستانم تعریف می کنم متوجه می شوید. او دوباره به سمت پدرش برگشت و در مورد فلاکت و ناامیدی که بی تجربگیم نصیبم کرد برایتان تعریف کردم. ولی هیچ مصیبتی نیست که پایان نداشته باشد و بدبختی های من زمانی به پایان رسید که شغلی به عنوان مدیریت تعدادی برده که روی دیوار جدید بیرونی شهر کار می کردن پیدا کردم. با بهره‌گیری از دانشم در اولین قانون طلا تکه‌ای مس از اولین درآمدهایم پسنداز کردم و در هر فرصتی به آن اضافه می کردم تا آن را تبدیل به نقره کردم. پروسه آهسته بود چون باید با درآمدهایم زندگی هم می کردم. باید بگویم که با اکراه خرج می کردم چون تصمیم گرفته بودم بتوانم قبل از اتمام آن 10 سال طلایی را که پدرم به من داده بود به او پس دهم. یک روز صاحب کارمان که دیگر با او دوست شده بودم به من گفت تو جوانی مقتصد هستی که درآمدت را از روی عیاشی و بیفکری خرج نمی کنی. آیا داری پولهایت را پسنداز می کنی؟ بله، من جواب دادم. این بزرگترین آرزوی من است تا بتوانم طلا جمع کنم، تا طلایی را که پدرم به من داده بود و به آنها از دست دادم را به او پس بدهم. این تصمیم ارزشمندی است. من به تو کمک می کنم. آیا می دانی که طلایی که ذخیره کردی می تواند برای تو کار کند و درآمد بیشتری تولید کند؟ افسوس تجربه تلخی در این زمینه دارم چون همه پول پدرم را این گونه از دست دادم و حالا می ترسم اگر دوباره همچین کاری کنم مال خودم را نیز از دست بدهم. اگر به من اعتماد داشته باشی درسی سودمند در مدیریت طلا به تو می دهم. او پاسخ داد طی 1 سال آینده دیوار بیرونی تکمیل می شود و برای نصب دروازه های بزرگ برنزی که روی هر ورودی برای محافظت شهر از دست دشمنان ساخته می شود آماده می شود. در کل نینوا این مقدار فلز برای ساخت این دروازه ها وجود ندارد و شاه هم تا کنون فکری برای این کار نکرده. این برنامه من است. گروهی از ما با هم شریک می شویم و کاروانی به معادن مس و قل در دوردرس ها می فرستیم و فلز لازم برای ساخت دروازه ها را به نینوا می آوریم. وقتی شاه فرمان ساخت دروازه های بزرگ را صادر کرد تنها ما می توانیم آن مقدار فلز را تأمین کنیم و او هم قیمت بالایی می پردازد.
اگر شاه آنها را از ما نخرد هم ما هنوز آن فلزات را داریم و می توانیم آنها را با قیمت مناسبی بفروشیم. در پیشنهادش فرصتی را یافتم که از قانون سوم طلا جان می گرفت. سرمایه‌ام را تحت راهنمایی افراد دانا سرمایه گذاری کنم. با اینکه امیدی نداشتم، شراکتمان تبدیل به یک موفقیت بزرگ شد و اندک ذخیره طلای من با آن معامله خیلی افزایش یافت. به مرور زمان به عنوان یک عضو قبول شده در این گروه در فعالیت‌های اقتصادی دیگر پذیرفته شدم. آنها مردانی دانا در مدیریت کردن طلا بودند. آنها در مورد هر برنامه‌ای که پیشنهاد می‌شد قبل از ورود با دقت بحث می‌کردند. هیچ شانسی را برای از دست رفتن سرمایه اصلی باقی نمی‌گذاشتند یا آن را در سرمایه گذاری‌های بی‌ارزش مصرف نمی‌کردند. آن چیزهای احمقانه مثل آن مسابقه اسب دوانی و آن شراکتی که از روی خامی انجام دادم هیچ شباهتی به کارهای آنها نداشت. آنها به سرعت متوجه ضعف‌هایشان می شدند. در خلال شراکتم با این افراد یاد گرفتم سرمایه‌ام را در جاهای امن سرمایه گذاری کنم تا بازگشتی سودمند برایم داشته باشد. با گذشت زمان خزانه‌ام با سرعت بیشتری پر شد. نه تنها چیزی را که از دست داده بودم به دست آوردم، بلکه خیلی بیشتر از آن هم به دست آوردم. در میان بدبختی‌ها، تمرین‌ها و موفقیت‌هایم بارها و بارها دانش 5 قانون طلا را درک کردم و در هر تجربه‌ای به من ثابت شدند. کسی که قوانین طلا را نمی‌داند، طلا خیلی کم به سراغش می‌آید و خیلی زود از او دور می‌شود. ولی در مورد کسی که به قوانین طلا مجهز است، طلا به سمت او می‌آید و مانند برده‌ای وظیفه شناس برای او کار می‌کند. نوماسر صحبت‌هایش را قطع کرد و به برده‌ای که در انتهای سالن بود اشاره کرد. برده 3 کیسه سنگین چرمی را یکی یکی به جلوی سالن آورد. نوماسر یکی از آنها را گرفت و روی زمین جلوی پدرش گذاشت و گفت: پدر، تو به من کیفی حاوی طلا دادی، طلای بابل. در مقابل من یک کیف حاوی طلای نینوا هم وزن و هم ارزش آن به تو پس می دهم. تو به من لوحی حاوی دانش دادی، در مقابل آن من 2 کیسه طلا پس می دهم. او این را گفت و 2 کیسه دیگر طلا را از برده گرفت و روی زمین در کنار آن یکی قرار داد. پدر، این کار را می کنم تا به تو ثابت کنم چقدر دانش از آن طلایی که به من دادی برایم ارزشمندتر بود. با این حال هیچ کس نمی تواند ارزش دانش را با کیسه های طلا بسنجد. بدون دانش طلا به سرعت از دست دارنده خود خارج می شود، ولی با دانش طلا برای کسی که آن را ندارد به دست می آید، همانطور که این 3 کیسه طلا ثابت کردند. پدر، این نیز نهایت رضایتمندی من است که پیش تو بایستم و بگویم به خاطر دانشی که به من دادی موفق شدم که ثروتمند شوم و همچنین نیز در بین مردم محترم شوم. پدر با علاقه‌مندی دستش را روی سر نوماسر گذاشت. تو درس‌ها را خوب یاد گرفتی و من نیز خوشحالم که پسری دارم که می‌توانم با رضایتمندی ثروتم را به او بسپارم. کلاباب داستانش را قطع کرد و منتقدانه به شنونده هایش نگریست. این داستان نوماسر چه درسی به شما می دهد؟ او ادامه داد: در بین شما چه کسی این جرأت را دارد که پیش پدرش یا پدر همسرش برود و یک گزارش صادقانه از مدیریت درآمدهایش به او بدهد؟
فکر می کنید این مردان محترم چه چیزی از شما خواهند شنید؟ من خیلی سفر کردم و خیلی یاد گرفتم و خیلی کار کردم و خیلی درآمد به دست آوردم، ولی افسوس از طلا خیلی کم دارم. آیا هنوز فکر می کنید که یک بی‌ثباتی و تناقض در قضا و قدر باعث می شود که برخی بیشتر از بقیه طلا داشته باشند؟ در اشتباهید. افراد طلای بیشتری خواهند داشت اگر 5 قانون طلا را بدانند و به کار ببندند. چون من در جوانی این قوانین را یاد گرفتم و به آنها مجهز شدم، تاجر ثروتمندی شدم. بدون اتکا به هیچ نیروی مرموزی این ثروت را جمع کردم. ثروتی که به سرعت به دست می آید، به سرعت هم از دست می رود. ثروتی که می ماند و لذت و شادمانی را به صاحبش می بخشد. به تدریج می آید، چون فرزندی زاده دانش و هدف پایدار است. به دست آوردن ثروت در مردان اندیشمند کاری سبک است. بردباری مداوم در انجام این کار از سالی به سال دیگر هدف را تکمیل می کند. رعایت 5 قانون طلا پاداشی عظیم به شما می دهد. هر یک از این 5 قانون ارزشمند هستند. مبادا شما آنها را از روی اختصار داستان من ساده بینگارید. الان آنها را دوباره تکرار می کنم. هر یک از آنها را با تمام وجود می دانم، چون در جوانیم ارزش آنها را می دیدم و راضی نمی شدم مگر زمانی که لغت به لغت آنها را بلد باشم. اولین قانون طلا. طلا خوشحال و افزاینده به سمت کسی می آید که حداقل 1/10 از درآمدش را برای ساخت یک دارایی خوب درآینده برای خود و خانواده‌اش کنار بگذارد. هر مردی که 1/10 از درآمدش را به صورت مداوم پسنداز می کند و آن را عاقلانه سرمایه گذاری می کند، حتما دارایی ارزشمندی خواهد ساخت که این دارایی در آینده برای او و خانواده‌اش درآمدزایی خواهد کرد و نیز می تواند پشتوانه‌ای برای خانواده آن مرد پس از مرگ او باشد. این قانون می گوید که طلا همیشه به سراغ همچین انسانی می رود. من این را به عینه در زندگی خود دیدم. هرچه بیشتر طلا جمع می کردم، طلا همواره تر و افزاینده تر به سمت من می آمد. طلایی که پسنداز می کردم بیشتر پول در می آورد. این در مورد پول شما هم نیز صدق می کند. درآمدهایش نیز بیشتر و بیشتر پول در می آورند و این کار کردن طبق قانون اول است. دومین قانون طلا. طلا شادمان و کوشنده برای صاحب عاقلش کار می کند. کسی که آن را به کارهای سودمند ببندد و به صورت گله‌ای در مزرعه چند برابر می شود. طلا کارگری راضی است، همواره مشتاق است تا چند برابر شود. وقتی که فرصتی برایش مهیا باشد، برای هر شخصی که ذخیره‌ای از طلا کنار گذاشته باشد، موقعیت در سودآورترین نوع خود به سراغش می آید. در سالهایی که می گذرند خودش را به اشکال شگفت‌آوری چند برابر می کند. سومین قانون طلا. طلا قدرشناس مراقبت صاحب عاقلش که آن را تحت مشاوره افراد آگاه در می رود سرمایه گذاری می کند می باشد. طلا واقعاً نسبت به صاحب عاقلش وفادار می شود و همونطور هم از دست صاحب بی احتیاطش فرار می کند. شخصی که به دنبال نصایح افراد آگاه در مدیریت طلا می رود به زودی یاد می گیرد که خزانه اش را در معرض ریسک قرار ندهد، بلکه در امنیت از آن مراقبت می کند و از افزایش مداوم آن با خوشنودی لذت می برد. چهارمین قانون طلا.
طلا از دست کسی که آن را در معاملات یا اهدافی که با آنها آشنا نیست یا معاملاتی که افراد ماهر در آن زمینه آنها را توصیه نمی کنند سرمایه گذاری می کند فرار می کند. کسی که طلا دارد ولی در مدیریت آن ماهر نیست راه‌های بظاهر سودمند زیادی برای سرمایه گذاری به نظرش می رسد. اغلب این راه‌ها مملو از خطر از دست دادن سرمایه هستند و اگر توسط افراد دانا مورد بررسی قرار گیرند نیز امکان سودآوری بسیار پایینی از خود نشان می‌دهند. بنابراین صاحب بی تجربه پولی که به قضاوت خودش اطمینان می کند و آن را در راه‌هایی که هیچ آشنایی به آنها ندارد سرمایه گذاری می کند. معمولاً قضاوتش را نادرست می یابد و مجبور است که خزانه خود را هزینه بی تجربگیش کند. در عوض انسان عاقل کسی است که خزانه اش را تحت مشاوره افراد آگاه در مدیریت پول سرمایه گذاری می کند. پنجمین قانون طلا: طلا از دست کسی که مجبورش می کند تا درآمدهای غیر ممکن بسازد یا کسی که به سمت پیشنهادهای اغوا کننده افراد متغلب می رود یا کسی که آن را به دست بی تجربگی یا آرزوهای احساسی در معاملات بسپارد فرار می کند. پیشنهادهای موهومی هیجان انگیز مانند داستانهایی که تعریف شد همیشه به سراغ صاحبان تازه‌کار طلا می آیند. به نظر می رسد که این پیشنهادها خزانه فرد را با قدرت شگفت‌انگیز مجهز می کنند که قادر به ساخت درآمدهای غیر ممکن می شود. ولی به افراد دانا توجه کنید که واقعاً با چه دقتی خطرهای کمین کرده در پس هر موقعیتی را با دقت تمام بررسی می کنند. مردان ثروتمند نینوا را فراموش نکنید که هیچ شانسی برای از دست رفتن سرمایه خود باقی نمی گذاشتند و اصلاً آن را در سرمایه گذاری های غیر سودمند شرکت نمی دادند. این پایان داستان 5 قانون طلای من بود. در حین تعریف آن برای شما رازهای موفقیت خودم را نیز به شما گفتم. با این حال اینها راز نیستند بلکه حقایقی هستند که هر شخصی باید ابتدا آنها را یاد بگیرد و سپس سریع منتقل کند و خود نیز به کار ببندد. مثل سگ‌های وحشی که هر روز باید به فکر غذایی برای خودشان باشند. ببینید ما فردا وارد بابل می شویم. آتشی را که جاودانه روی معبد بل می سوزد می توان دید. در نزدیکی شهر طلایی هستیم. فردا هر یک از شما طلا خواهد داشت. طلایی که با تلاش صادقانه به دست آمده. 10 سال بعد چه چیزی قادرید در مورد این طلا بگویید؟ اگر در بین شما کسانی باشند که مثل نوماسر بخشی از درآمدشان را برای ساخت دارایی برای خودشان و خانوادهشان کنار بگذارند و سپس عاقلانه از دانش آرکاد استفاده کنند، شرط می‌بندم 10 سال بعد مثل پسر آرکاد ثروتمند و در بین مردم عزیز خواهند بود. اعمال عاقلانه ما در طول زندگی همراهی برای ما هستند که ما را خوشحال می کنند و به ما کمک می کنند و همینطور اعمال غیر عاقلانه ما نیز ما را دنبال می کنند تا به ما آزار برسانند و ما را شکنجه کنند. افسوس که آنها فراموش شدنی نیستند. در رأس شکنجه هایی که به ما میرسد خاطر کارهایی است که باید هنگامی که فرصت ها به سمت ما می آیند انجام می دادیم و انجام ندادیم. خزانه های بابل غنی هستند، آنقدر غنی که هیچ کس نمی تواند ارزش آنها را بر اساس طلا تخمین بزند. هر سال این خزینه ها ثروتمندتر و ارزشمندتر می شوند. مثل خزانه های هر سرزمینی آنها پاداش هستند
پاداشی غنی برای مردانی هدفمند که تصمیم گرفتند تا سهمی در آن داشته باشند. استحکام قدرت اراده قدرتی جادویی است. این قدرت را با دانش 5 قانون طلا راهنمایی کنید و شما هم در خزانه‌های بابل شریک شوید. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.